سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پویتری و اگر در حال تماشای ما هستید قطعاً از علاقه‌مندان به شعر و ادب پارسی هستید. بنابراین دعوتتون میکنم به تماشای شرح و تفسیر قسمت 19 از مثنوی معنوی. همونطور که عرض کردم رسیدیم به قسمت 19 اگر 18 قسمت قبلی رو مشاهده نفرمودید لینک پلیلیستش رو تقدیم حضورتون میکنم. حتما تماشا بفرمایید. حائز اهمیت هست از این جهت که وسط یک ماجرا هستیم. داستان‌های مثنوی معنوی بسیار برخلاف ظاهرشون به هم پیوسته هستند که من راجع به این پیوستگی براتون مفصلا صحبت کردم. در داستان ابتدایی مولانا میپرداخت به اینکه نفس ما بیمار هست و ما باید این نفس رو بیماری‌هاش رو بشناسیم و درمانش بکنیم. اسیرش نباید باشیم. کما اینکه به ما نشون داد نفس ما در داستان پادشاه و کنیزک درخواست‌های بسیاری داره، خواسته‌ها و آرزوهای بسیاری داره که حد یقف هم ندارن، هیچ وقت تموم نمیشن. به همشون هم برسیم بیشتر خواهیم خواست و این لوپ و این سیکل معیوب باعث میشه که ما یادمون بره که ما باید جانمون رو پروار کنیم نه جسممون رو. به ما نشون داد مولانا اونجا که اگر ما حتی به این درخواست‌های مادی و نفسانی برسیم هم پس از مدتی رنگ و رو و رنگ و لعابشون رو برای ما از دست خواهند داد، عادی خواهند شد برای ما. دقیقاً چیزی مثل یک غذای لذیذ میمونه که اگر 7 روز هفته به شما بدن 3 وعده در روز دیگه شما پسش میزنیدش، اصلا میبینیدش حالتون آشوب میشه، دیگه میلی بهش ندارید. این ماجرا رو در قالب داستان پادشاه و کنیزک بسیار زیبا مطرح کرد در ابتدا که این کنیزک عاشق یک زرگر سمرقندی بود و وقتی این دو به هم میرسن در داستان پس از مدتی کامرانی، زمانی که زیبایی ظاهری این زرگر سمرقندی یواش یواش رو به زوال میره و رو به نابودی میره، دیگه نقشی از این عشق در دل کنیزک باقی نمیمونه و این نشون میده این درخواست‌های مادی و نفسانی هر چقدر هم که باشن، درسته حد یقف ندارن، شما به اینجا میرسی بیشترش رو میخوای، اما به بیشترش هم که برسی تفاوتی ایجاد نمیکنه. اون بیشتر رو هم به دست بیاری پس از مدتی رنگ و لعابش رو برای شما از دست خواهد داد. اما در داستان بعدی به یکی دیگه از عیب‌ها اشاره کرد. در داستان طوطی و بقال، این که شما اگر قرار باشه با چشم سر ببینید و سطحی قضاوت بکنید درگیر اشتباهات متعددی خواهید شد. باید با چشم دل ببینید و با چشم دل دیدن ساده نیست. اونجا شخصیت طوطی رو به میون ماجرا آورد. طوطی که کارش تقلید هست و یک مقلد محض هست، کسی که بدون فکر فقط تکرار میکنه و به شما گفت شما در این مسیر دشوار برای تشخیص سره از ناسره، برای تشخیص درست از غلط، برای تشخیص حتی عمق از سطح و مفاهیم عمیق نیاز به یک مرشد و راهنما دارید، اما باید بسیار مواظب باشید در انتخابش، چون بسیار دام در راه شما هست. بسیاری عارف نما و صوفی نما هستند، در صورتی که از 100 صوفی که شما میبینید ممکنه فقط یکیش واقعا صوفی باشه و اون دیگران در دولت او میزیند، شبیه او لباس میپوشند، شبیه او صحبت میکنند و از قبل او کسب منفعت میکنند و این رو به شما نشون داد در قالب داستان. امروز میپردازیم به همین ماجرا. در داستان سوم که عرض کردم حدود 400 بیت هست، داستانی که الان داریم با هم میخونیمش، پادشاه جهود نصرانی گوش، اشاره به این کرد که یک پادشاه متعصبی که یهودی هست شروع کرده بود عیسویان رو میکشت، از این جهت که خب او خودش رو پیرو دین موسی میدونست و این رو دلیلی میدونست که در حقیقت حمله بکنه، آزار بده به پیروان دین عیسی و متعصبانه این رفتار رو ادامه میداد و حواسش به این نبود که این هر دو پیامبر خدا بودند و هر دو نورشون رو از یک منبع و مرجع میگرفتند و حاوی یک پیام بودند و این تعصب باعث میشد که تفرقه ایجاد بشه. وزیری داشت که اون وزیر بهش گفت با کشت و کشتار نمیتونی، باید یواش یواش بین اینها شر بندازی و به نحو دیگر اینها رو شناسایی بکنی. ممکن از ترستون نشون بدن که یهودی هستن و احکام یهود حتی
عمل بکنن، اما در باطن مهر عیسی رو در دل بپرورونن و در باطن هنوز کماکان عیسوی باشن و تو متوجه موضوع نمیشی. یک مکری به کار میبره، یک حیله ای رو انجام میده برای اینکه نفوذ بکنه بین این عیسویان. عرض کردیم دست و بینی و اینو مسلش کرد، به پادشاه گفت منو این شکلی بکن و انگار که به من عذابی وارد کردی، انگار که من دارم عذاب گناهی رو از سمت تو میکشم و من رو به پای چوبه دار ببر و اونجا دار نزن، ببخش، اما تبعیدم کن بین عیسویان. من میرم پیش اونها میگم من رو این پادشاه مسله کرد، منو تا لب دار برد به خاطر اینکه من عیسوی بودم، از پیروان عیسی بودم و او فهمید. یواش یواش بین اونها محبوب میشم و بینشون تفرقه ایجاد میکنم، شناساییشون میکنم و ماجراهایی که در قسمت‌های بعد بهش میپردازیم. به این بخش که رسید نشون داد که بله، اگر شما به دنبال مرشد و راهنما هم باشید ممکنه دام و دانه های بسیاری جلوی راه شما سبز بشه، مثل این وزیر مکار که به شما نشون میده به عنوان مثال عیسوی هست، از اولیاء پیامبر خدا هست، از نزدیکان درگاه الهی هست، اما این گونه نیست و شما اسیر حیله او شده باشید. کما اینکه در داستان دوم توتی و بقال همین رو عرض کردم خدمتون. به این میپرداخت در قسمت قبلی، گفت 100,000 دام و دانه است ای خدا، ما چو مرغان حریص بینوا. خودش رو مستأصل میدید و رو به آسمان میکرد و به خدا میگفت که دام و دانه در مقابل ما بسیار هست، در راه سالک، مخصوصا سالک نوپا، دامهای بسیاری پهن شده که اگر مراقب نباشه اسیرشون خواهد شد. و این رو میگفت که ما مثل مرغان حریص میمونیم. این نفس ما حریص هست، حرص داره، طمع داره، آز داره و به همین جهت هر یکی گر باز و سیمرغی هم شویم، اون بالا هم پرواز بکنیم، باز هم اون بالا هم برای خودمون یه دام پیدا میکنیم، خودمون رو اسیرش میکنیم و خدای تو باید حواست به ما باشه. هر بار هم ما رو از این دام ها میرهانی و ما باز میریم و دام نوعی پیدا میکنیم. اگر مهر تو با ما باشه، اگر تو نیم نگاهی به ما داشته باشی، هوای ما رو داشته باشی، ما درگیر این مسائل نخواهیم شد. و پس از این دعا یواش یواش انرژی میگیره و شروع میکنه به توصیه کردن به ما میگه کنار ما شخصی زندگی میکنه و حتی کنار ما نه، در ما، که کارش فوت کردن شعله شمع‌هایی است، شمع‌هایی از معرفت که ما قصد داریم نزدیک این شمع بشیم و این شعله کوچک در جان ما بگیره و ما رو شعله ور کنه. اما بلافاصله که ما این قصد رو میکنیم، شخصی در ما یا در کنار ما هست که همون نفس ماست. کارش و حرفش و شغلش اینه که اون شعله شمع رو فوت بکنه، نذاره در ما بگیره، نذاره این شمع معرفت در ما شعله ور بشه. تا این آتش میاد به جان ما بیفته، این شمع رو فوت میکنه و بسیار همین نفس در کارش حرفه‌ای هست. تا اونجا که شما حتی عمل نیک انجام میدید، این اعمال نیکی که انجام میدید رو مثل گندم در انبار وجودتون ذخیره میکنید، اما وقتی بهش مراجعه میکنید میبینید نیست. انبار شما خالی است و متوجه میشید موشی در این انبار بوده که این گندم ها رو خورده و شما هر چی عمل نیک انجام میدید تأثیری در شما نداره و شما رو به ورژن بهتری از خودتون تبدیل نمیکنه، شما رو تبدیل به آدم بهتری نمیکنه. اونجا عرض کردم مولانا معتقد شما نتیجه عمل خوبتون رو همینجا باید بگیرید، موکولش نکنید به جهان بعدی. اگر شما اینجا کار خیری انجام میدید باید باعث بشود که شما آدم بهتری بشوید. اگر نشه قطعا شما اون کار خیر رو برای ظاهرسازی انجام دادید. الان در ماه رمضان هستیم، اون دسته از عزیزان که روزه میگیرن این موضوع رو هم مطرح کردم. اگر قرار هست کسی در ماه رمضان به این آداب عمل بکنه، روزه بگیره و چند ساعتی چیزی نخوره، اما در افطار سفره‌ای پهن بکنه رنگارنگ و اونقدر بخوره و بیاشامه که نتونه از جاش جنب بخوره، تبدیل به ورژن بهتری از خودش نشده، اصلا این فلسفه رو درک نکرده. این درگیر همون شخصی است در کنار خودش که این شمع معرفت رو دائما داره فوت میکنه و خاموشش میکنه.
چون ممکنه شما در شرایط طبیعی هم به واسطه مشغله از صبح بزنید بیرون، واقعا نرسید تا شب اصلا چیزی بخورید، شب برسید خونه غذا بخورید. خیلی زیاد اتفاقا این تفاوتی ایجاد نمیکنه. شما کسی که روزه میگیره و این شکلی رفتار میکنه، صبح بلند میشه تا دم اذان تا اینجا میخوره که ذخیره داشته باشه تا شب خیلی گرسنش نشه، و شب هم بلافاصله زمانی که اذان پخش میشه به گوشش که میرسه دوباره تا اینجا که سهل تا اینجا شروع میکنه به خوردن. فلسفهش رو فراموش کرده که شما قراره به این واسطه حال گرسنگان رو درک بکنی و خودت رو در شرایط اونها قرار بدی. و پس از این، حالا این ماه رمضونه که تموم میشه، شما باید یادت باشه که اگر کسی رو در این شرایط دیدی به هم نوعان خودت کمک بکنی، چون گشنگی و این ماهیت رو درک کردی، نه اینکه سر صبح بلند شی اونقدر بخوری که تا شب گشنت نشه. که در داستان قبلی در انتها به همین نقاط رسیدیم، اینکه اول جان دفع شر موش کن، وانگهان در جمع گندم کوش کن. اول از شر این موش درون انبار خلاص بشو و بعد شروع کن عمل نیک انجام دادن و ذخیره کردن. و برای اینکه از شر این موش نفست رها بشی نیاز به مرشد و راهنما داری. و به این اشاره کرد که در هر عصری هستند عارفانی که اهل رویاها هستند، اهل رویا هستند، در بیداری هم انگار که خواب میبینند، بیدارن اما جهانی دیگر رو دارن میبینند. حال عارف این بود بی خواب هم، در همین جهان محسوسات زندگی میکنن اما درگیرش نیستن. شبیه به کسی میمونن که در خوابه و داره رویا میبینه، چون چشم دلشون بازه و از این عالم غافلن. در این عالم هستن اما از این عالم غافلن، درگیر تجربیات ناب معنوی هستند. و شما اگر میخواید مرشدی انتخاب بکنید باید اینگونه انتخاب بکنید و مرید همچین مرشدی بشید، اما باید بسیار مراقب باشید، چون در داستانهای قبلی مجددا عرض میکنم تکرار کرده بود که دامهای بسیاری در این مسیر برای شما پهن شده. در انتها به این بیت رسیدیم که یار با تو غار با تو در سرود، مهر بر چشم است و بر گوشت چه سود. حالا هستن اینها، بله عرفایی هستن در عصر شما هم زندگی بکنن، شما پیداشون میکنید. برای مولانا شمس تبریزی این کار رو کرد. اما وقتی شما چشم و گوشتون رو بستید و نمیتونید ببینیدشون، چه فایده که باشن؟ شما باید چشم دل رو باز بکنید که ببینیدشون. و برای توضیح این که چطور میشود چیزی و ماهیتی و شخصی اصلا مقابل چشمان شما باشه اما شما نبینیدش، داستانی از لیلی و مجنون رو پیش میکشه که امروز میخوایم بهش بپردازیم. موضوعی که امروز قرار راجع بهش صحبت بکنیم عجیب و غریب عمیقه. یعنی یک موضوع بسیار مفصل. من شاید امروز واقعا حقیقتا 5-6 بیت از مثنوی رو براتون بخونم، اما مفاهیم نهفته در این 5-6 بیت اونقدر عمیق هست که من ترجیح میدم یه مکسی روی همین بخش بکنیم. شما تشریف ببرید پس از اینکه پست رو دیدید بسیار راجع به این مبحث مطالعه بفرمایید و تشریف بیارید تا زمانی که اپیزود بعدی رو تقدیم حضورتون میکنم راجع به خیال قراره صحبت بکنیم. مسئله عالم خیال بسیار مسئله بسیطی هست، بسیار شرح و بسط داره، چیزی نیست که همین شکلی از کنارش بگذریم. و من موافق اون روشی از یاد دادن شنا و گرفتن ترس از شناگر نیستم که کسی که تازه میخواد شنا یاد بگیره و از آب میترسه رو شما ببرید بذارید بغل بخش عمیق یک استخر و هولش بدید توی آب، به این جهت که ممکنه یک بار این ترس رو تجربه بکنه و دیگه ترسش بریزه. نه، این کار باعث میشه اون کسی که میخواد شنا رو یاد بگیره اتفاقاً دچار وضعیتی بشه که دیگه اصلا تن به آب نزنه. و مفاهیمی که امروز قرار مطرح بکنیم همین قدر اون استخر که نه قدر یک اقیانوس عمیقه و درکش کمی دشواره. بنابراین ترجیح میدم چند بیت رو بخونم، یک مقدار ورود بکنم بهش و بعد بسپرم به شما، کمی برید بهش تأمل بکنید، کمی راجبش مطلب بخونید، فلسفه های مختلفی رو باید راجبش مطالعه بفرمایید، در اپیزود بعدی برگردید و لذت بیشتری ازش ببرید. خب عرض کردم برای اینکه به شما نشون بده چگونه میشود یک ماهیتی رو در جلوی چشم داشت اما ندیدش، اشاره میکنه به داستان لیلی و مجنون و شاید برای شما عجیب به نظر برسه. داستان‌های بسیاری از لیلی و مجنون در مثنوی معنوی نقل شده، مولانا اشاراتی بهشون داشته که نشون میده بسیار مطالعه کرده آثار نظامی و خمسه نظامی رو.
اما ممکنه برای شما عجیب به نظر بیاد که در نگاه مولانا همیشه لیلی یک دختر زشت بوده، در صورتی که اصلا در خمسه نظامی این گونه نیست. یعنی نظامی درسته حالا شاید کرکتر لیلا به جذابی شیرین نبوده باشه، اما در زیبایی هم چیزی کم نداشته. همه انگشت به دهان حیرت زده به اون نگاه میکردن. ممکنه براتون سوال پیش بیاد که خب چرا این گونه کرده مولانا این مفهوم رو حتی جایی به لیلا کوروکر هم نسبت میده. لیلا کوروکره، چون زیبایی نداره. این رو برای شما این گونه متناقض بیان کرده، معکوس بیان کرده که به شما نشون بده فقط مجنون لیلا رو درست میدید و بقیه چون نگاه مجنون به لیلا رو نداشتن، چشم لیلابین نداشتن، زیبایی او رو نمیدیدن و این مفهوم رو همیشه دستمایه کرده برای اینکه این موضوع رو به شما منتقل بکنه که میتوان زیبایی روبروی چشم داشت اما ندیدش. میرسیم به بیت 407. در قسمت قبلی تا بیت 406 رو خونده بودیم. در بیت 407 لیلا رو میارن پیش خلیفه. گفت لیلی را خلیفه کن تویی، که از تو مجنون شد پریشان و قوی. این قوی با غین نوشته میشه، از اقوا میاد، یعنی کسی که سر سپرده است، دل سپرده است، مجنون شده عملا. از قو هم میتونه بیاد. در شاهنامه اگر خاطرتون باشه دیوها در میدان نبرد قو میکشیدن، یعنی فریاد میکشیدن. هر دو اینها رو میشه به مجنون نسبت داد، چون هم سر سپرده و دل سپرده ی لیلا بود و هم فریاد زنان به کوه و دشت سرگردان شده بود. خلیفه لیلی رو نگاه کرد، گفت لیلا که میکنن تویی؟ مجنون به خاطر تو این شکلی سرگردان شده، در و داغون شده، فریاد زنان سر به کوه و بیابون گذاشته؟ از دیگر خوبان تو افزون نیستی. گفت خاموش چون تو مجنون نیستی. این نگاش کرد، گفت همچین زیبایی تو چیزی افزون بر بقیه نیست، خیلی اتفاقا معمولی هستی. عرض کردم جای دیگه‌ای مولانا لیلا رو کر و کور هم خطاب کرده بود. تو خوشگل نیستی، جذابیت خاصی نداری، که افزون نیست زیبایی تو بر بقیه، که هیچی کم هم هست از بقیه، ممکنه از لحاظ ظاهری کم هم بیاری. اما لیلا بهش میگه خاموش باش. به خلیفه میگه سکوت کن. تو در مقامی نیستی که زیبایی من رو ببینی، باید در مقام مجنون باشی. اگر از دیده مجنون ببینی زیبایی لیلی رو درک میکنی. عملاً باید در دیده مجنون نشینی که غیر از خوبی لیلی نبینی. مقام تو چیزی نیست که زیبایی من رو درک بکنه. چشم مجنون صفت و لیلابین باید داشته باشی. در غیر این صورت این زیبایی با اینکه روبروی چشمان توه، از چشمان تو پنهان خواهد بود. عین همون عرفایی که مولانا در قسمت قبلی گفت هستن هم عصر شما هم مرشدانی که این گونه هستن، در بیداری به سر میبرند اما خواب و رویا میبینن. اما زمانی که شما چشمتون رو به اونها بستید چه شکلی میخواید پیداشون بکنید؟ این مثال رو برای شما بیان میکنه. حقیقت هم همین هست. در قالب عشق که صحبت میکنه میگه شما باید مجنون باشی که لیلا رو ببینی. در روابط انسانی و عاشقانه همین در حقیقت سطح زمینیش هم که نگاه میکنید همین گونه هست. شما نمیتونی عیب و ایراد معشوق رو ببینی. حالا یا با دیده اغماض بهش نگاه میکنی، ازش میگذری، اصلا بیانش نمیتونی بکنی، یا حقیقتا اصلا نمیبینیش. سعدی یه جایی در قالب هشدار این رو به زیبایی بیان میکنه. میگه از صحبت دوستی برنجم که اخلاق بدم حسن نماید. میگه اصلا بدم میاد دوستی در کنار من باشه که اخلاق بد منو نبینه، یا حالا مجیز منو بگه اخلاق من رو برای من حسن بیان بکنه، اخلاق بد منو. عیبم هنر و کمال بیند، خارم گل و یاسمن بداند. کو دشمن شوخ چشم ناپاک تا عیب مرا به من نماید. میگه کسی که آدم رو دوست داره، کسی که به آدم عشق میورزه، حقیقتا اصلا واقعا نمیبینه ایراد آدم رو، مثل همون نگاه مجنون به لیلا. و سعدی در قالب هشدار این رو میگه حواستون باشه ها، همیشه مخالف رو هم برای خودتون حفظ بکنید، چون عیب شما رو مخالف به شما میگه. اصلا دوست شما نمیتواند که ببیند که بگوید. حالا این که در قالب هشدار داره میگه، جای دیگه‌ای در قالب عاشقانه میگه.
دعایی گر نمیگویی به دشنامی عزیزم کن، که گر تلخ است شیرین است از آن لب هر چه فرمایی. تو خواهی آستین افشان و خواهی روی در هم کش، مگس جایی نخواهد رفت از دکان حلوایی. میگه تو انقدر زیبایی و جذابیت برای من داری، برای منی که عاشق تو هستم، معشوق انقدر شیرینی که حتی اگر از دهان او فحش و ناسزا هم در بیاد، از اون دهن زیباست هرچی که در بیاد. من اصلا نمیتونم زشت ببینم، اصلا به من بر نمیخوره، هرچی میخوای بگو. اگه منو دعا نمیکنی دشنام بده به من، تو فقط لبو باز کن برای من حرف بزن. من اصلا ضعفی در این نمیبینم، من فقط جذابیت و زیبایی میبینم. اون مجیز میگه این. بنابراین اتفاقا من از همین مفهوم استفاده میکنم و به مؤمنان متعصب هم توصیه میکنم که به مخالفانتون گوش کنید، چون عیب‌ها رو فقط اونها میبینن و الی همفکران شما و کسانی که به مفاهیمی که شما عشق می‌ورزید عاشقانه نگاه میکنن هیچ وقت عیب شما رو به شما نمیگن و شما ممکنه در جهل فرو برید. در بیت 409 و 410 از این داستان لیلا و مجنون فاصله میگیره. تا اینجا داشت میگفت میتونه جلوی چشتون باشه نبینیدش، حتی میتونید خوابم نباشید، یعنی چشمتون بسته نیست، چشمتون بازه و نمیبینیدش. خب این چه جور بیداریه؟ در بیت بعدی میگه هر که بیدار است او در خوابتر، هست بیداریش از خوابش بتر. میگه کسی که درگیر امور پست دنیوی و خواهش‌های نفسانیشه اتفاقاً بیدار هست ولی خوابه، مثلا خیلی خیلی غافلتر از کسی است که خوابه. و بیداری چنین شخصی از خواب بودنش خیلی بدتره. این منظور مولانا، این بیداری که داره نکوهشش میکنه و ازش بد میگه، بیداری مثبت نیست، بیداری جان نیست، چشم دل رو نمیگه. بیداری و هوشیاری در امور دنیوی است، چیزی که نزد عرفا بسیار پست و دنی است، بسیار لول سطحی داره و معتقدن عرفا اگر شما برای دیدن دنیا بیدار باشید، برای رسیدن به امور دنیوی چشم و گوشتون باز باشه، مسلماً جسمتون رو پروار خواهید کرد اما جانتون رو نه. این معنیش این نیست که عرفا معتقدن که شما کار و کسب و فعالیت نباید بکنید، به فکر پیشرفت نباید باشید و این گونه اوهام، همچین مسائلی نیست. مرادشون از این کلام حرص و آز و طمع تموم نشدنی است. اینکه شما انقدر درگیر خواهش ها بشید که هر روز بیشتر بخواید و اصلا وقتی نداشته باشید که به خودتون بپردازید. منظورشون نیست یه تیکه نون بگیرید برید یه جا بشینید همونجوری در یک خراباتی زندگی بکنید، مسلماً منظورشون این نیست. منظورشون اینه که شما اونقدری درگیر منافع شخصی نشید که دیگه یادتون بره خودتون رو هم باید پرورش بدید. برخلاف این دیدگاه که عرفا مخالف کسب و کار هستن، مولانا مریدانش رو به کسب و کار تشویق هم میکرد و اتفاقاً از تنبلی پرهیزشون میکرد. در بیت بعدی میگه چون به حق بیدار نبود جان ما، هست بیداری چو در بندان ما. این بندان یعنی در حقیقت زندان. میگه اگه این جان ما در بیداری نگاهش به سمت حق نباشه، نگاهش به سمت خدا نباشه و فقط بیداری حسی داشته باشه، بیداری با همین در حقیقت احساسات حسای پنجگانه‌ای که درگیر امور دنیوی میکنن ما رو، فقط در همین سطح بیدار باشه و چشم دلش روشن نباشه و نگاهش رو به حق نبوده باشه، این بیداری برای ما به منزله حبس و زندان هست. اصلا با چنین بیداری ما نمیتونیم برسیم به مقصود خودمون، نمیتونیم به عالم معنا و به حقیقت دسترسی پیدا بکنیم. چون اگر درگیر همین حواس پنجگانه باشیم، این حواس پنجگانه کاری که برای ما میکنن منفعت طلبی است. این حواس پنجگانه و عقل ما رو راهی میکنن به سمت کسب منفعت. منفعتی که عرض کردم ایجاد حرص و طمع میکنه و ما انقدر درگیر این سیکل معیوب میشیم که اصلا خودمون و اینکه روحمون رو باید پرواز بدیم اصلا فراموشش میکنیم، مثلا درگیر این وادی نخواهیم شد و عملا این بیداری مثل طناب میمونه.
اگر این بیداری چشم دل شما رو هم بیدار بکنه، این طناب میتونه شما رو از چاه بکشه بیرون. اما اگر فقط درگیر همین جهان محسوسات باشه و درگیر کسب منفعت و رسیدگی به خواهش‌های نفستون باشه، یعنی فقط این حواس پنجگانه بیدار باشه اما چشم دل شما بسته باشه و خاموش باشه، باز هم مثل همون طناب عمل میکنه اما شما رو میبره ته چاه. جای دیگه ای هم از این قسم تعابیر داره مولانا، میگه بر دو چشمت داشتی شیشه کبود، زان سبب عالم کبودت مینمود. میگه تو اینو زدی، این شیشه، این عینک دودی رو زدی به چشمت، عالمو کبود میبینی دیگه، درش بیار. خب این نوع بیداری که باعث میشه شما چشم جانتون بسته باشه و فقط چشم جسمتون، این دو چشم روی صورتتون باز باشه، عرض کردم شما رو میبره در وادی معیوب و سیکل خراب اندر خراب کسب منفعت و شما رو دنیابین و دنیاپرست میکنه. سعدی هم بسیار جذاب در یکی از حکایت‌های گلستان که اتفاقا فکر کنم پست بعدی ما از گلستان هم هست اگر اشتباه نکنم، به این موضوع میپردازه. میگه ظالمی را خفته دیدم نیمروز، گفتم این فتنه است خوابش برده به. این ظالمی رو دیدم وسط روز دم ظهری خوابیده، این نگاهی به بقیه کردم گفتم این فتنه است، این درد سرزاست، این خواب باشه بهتره، این بیدار بشه داستان داریم. این ظالم خونریزه، بلند بشه بیدار بشه چیکار میخواد بکنه؟ شمشیر بگیره دستش مردم رو قلقم بکنه دیگه. این فتنه است، این خوابیده باشه بهتره. وان که خوابش بهتر از بیداری است، همچنان در زندگانی مرده به. این آدم اصلا بیدار نشه بهتره. حکایت همین بیداری است. چون به حق بیدار نبود جان ما هست، بیداری چو در بندان ما. این بیداری باعث میشه ما اصلا بدتر حبس و زندان برای خودمون درست بکنیم، بدتر فتنه انگیزی بکنیم. حالا سعدی به نحو دیگری راجع به صحبت میکنه، مولانا به نحو دیگری، و میرسیم به بیت اساسی 411. میگه جان همه روز از لگد کوب خیال، و از زیان و سود و از خوف زوال، نی صفا میماندش نی لطف و فر، نی به سوی آسمان راه سفر. اصلا عجیب و غریب مهم هستن. در بیت 411 هم که میگه جان همه روز از لگد کوب خیال، این خیال یک خیال متصل هست، خیال شخصی هست که عرض میکنم براتون چی. میگه آدمی که حواسش به حق نباشه، این بیداریش به درد نمیخوره، همون خواب باشه بهتره. چرا؟ چون این بیداری باعث میشه همه روزه از لگدکوب خیال و ترس سود و زیان درگیر این موضوعات باشه و یادش بره که باید جانش رو پروار بکنه. میگه این بیداری، این نوع بیداری باعث میشه آدم اشتغال داشته باشه به امور دنیوی و نفسانی که یه مدل خیال و وهم محضه. اصلا هدف این نیست، هدف از آفرینش این نبوده. اینا موهومه، اینا وهم خالصه. این که شما کاسبکارانه به زندگی نگاه بکنی و از زیان و سود و از خوف زوال دائما در حال محاسبه عدد و رقم هستید، در حال محاسبه سود و زیان هستید و از ترس زوال نعمتهایی که در دنیا به دست آوردید، نعمتهای مادی، اصلا فراموش میکنید که شما باید به روحتون بپردازید، باید او رو صیقل بزنید، نه صرفا جسمتون رو. انقدر درگیر این موضوعات و زندگی کاسبکارانه میشید که اصلا فراموش میکنید برای چی زندگی دارید میکنید. اصلا زندگی این نیست. و اینجور به خیال اشاره میکنه. موضوعی که عرض کردم باید مفصلا بهش بپردازیم. چیزیست که ازتون درخواست میکنم راجبش مطالعه بکنید. چند سرنخ برای مطالعه خدمت شما عرض میکنم. خیال از نکات اساسی مثنوی معنویه. مولانا بسیار به خیال مراجعه میکنه در مثنوی، همینطور در دیوان شمس. در نگاه مولانا دو نوع خیال هست. خیال متصل هست، همین رویایی که همه میبینیم، رویای شخصی و هممون در خواب ممکنه ببینیم یا در حالاتی در بیداری حتی. و خیال دوم خیال منفصل هست، عالم ماده نیست، یا عالم دیگریه. شهاب الدین سهروردی حدوداً 1 قرن قبل از مولانا این
عالم خیال رو مطرح کرده بود و خب مسلما مولانا بسیار مسلط بوده حتی به نگاه سهروردی. در پاسخ به یک سری از سوالات فلسفه که بدون پاسخ مونده بود، سهروردی به عالم خیال رسید و این رو مطرح کرد که پاسخ یک سری از سوالات رو بده. حالا اینکه چقدر با منطق همخوانی داره یا نه، اصلا من بحثم الان این نیست. ما از نگاه علمی به ماجرا نگاه نمی کنیم، از نگاه منطق تجربی و منطق محض مدرن به ماجرا اصلا نگاه نمی کنیم. من دارم راجع به عرفان و نگاه عرفا و فلسفه اینچنینی صحبت میکنم، بنابراین نقد این نگاه رو میسپریم به پست هایی که من در قالب روایات خیام دارم مطرح میکنم. الان قصد نقدش رو اصلا نداریم، بیانش میکنیم که بفهمیم مولانا دقیقاً داره چی به ما میگه. از عالم خیال با نام اقلیم هشتم یاد میکنه، جایی ناکجا آباد یاد میکنه. شاید بهترین اسمی هم که براش برگزید همین ناکجا آباد باشه. حالا اینکه چی هست این عالم، کجاست اصلا، برای اینکه براتون یک توضیح سطحی بدم، این عالم همون جاییست که درش، این عالم خیال همون جاییست که درش معجزات رخ میده. سهروردی معتقد روح پس از مرگ به این عالم منتقل میشه. حتی یک موضوع ترسناک برای شما، شاید اگر خیلی راجبش درش عمیق نشید، سهروردی معتقد تصاویری که شما در آینه میبینید هم متعلق به عالم خیال هست، به همین عالمی که پس از عالم محسوسات هست. برای همین اقلیم هشتم هست. حالا اینا با فیزیک مدرن عرض کردم خیلی متفاوت هست. فیزیک مدرن تصویری که شما در آینه میبینید رو تصویر مجازی میدونه که بر اساس تلاقی در حقیقت پرتوهای نوری که بازتاب داده شدن به شما، این تلاقی همون پرتوهای نور وقتی به هم برخورد میکنن در آینه یک تصویر مجازی رو برای شما شکل میدن، البته در آینه های تخت. اما سهروردی این گونه نمیبینه. سهروردی میگه خیر، این تصاویری که شما در آینه میبینید هم مربوط به عالم خیال هست. ملائکه رو هم در همین عالم میدونه. خب به تبع اون مولانا هم همین گونه فکر میکنه. مولانا 2 عالم خیال داره که برای شما تصریح نکرده هر کدوم این خیالات داره راجع به کدومش صحبت میکنه، واضح صحبت نکرده. شما باید در قالب ابیات متوجه این موضوع بشید. به عنوان مثال در این بیت که میگه جان همه روز از لگد کوب خیال، این خیالات متصل شخصی است، همون خیالاتی که همه ما داریم، چون راجع به عالم خیال صحبت نمیکنه، راجع به عالم خیال منفصل صحبت نمیکنه، چون داره ازش در حقیقت به این عالم نقادانه نگاه میکنه، این خیال رو نقد میکنه. میگه اینا وهم این که شما درگیر خیالات مادی هستید، این یه جور خیال متصلی هست که همه بهش دسترسی دارید. اون عالم خیال جای دیگری خواهد بود. عرض کردم برای اینکه به شما سرنخی بدم برای مطالعه برای قسمت بعدی، حتما بیانات سهروردی در باب خیال و علل خصوص ملا صدرا رو در باب خیال مطالعه بفرمایید. آماده بشید برای اپیزود بعدی که فکر کنم حدود 1 یا 2 هفته بعد تقدیم حضورتون میکنم، چون قرار بسیار عمیق بشیم در این مبحث. اصلا به اینجا ختم نخواهد شد. مولانا برای شما عالم دیگری رو هم مطرح کرده، عوالم دیگری هم هست. معتقد هست مولانا که این عالم محسوسات که ما درش هستیم محاط هست به عالم خیال. عالم خیال محیط هست بر این عالمی که ما درش زندگی میکنیم، یک پرده بالاتر. و این عالم خیال هم خودش محاط هست در عالم عدم، هیچ. یعنی عدم محیط هست، هیچ محیط هست هم بر خیال هم بر جهانی که ما درش زندگی میکنیم. حالا این عالم عدم رو از کجا آورده؟ از هندویزم و بودیزم گرفته مولانا عالم عدم رو. معتقد هست که اگر شما این جهان محسوسات رو کنار بزنید برید بالا، میرسید به عالم خیال، همون خیال منفصلی که راجع بهش صحبت کردم. و اگر اون رو هم کنار بزنید میرسید به عالم عدم، میرسید به هیچ، اما نه هیچی. میرسید به هیچ، اما این هیچ تهی نیست، عالم بی صورتی است، چیزی صورت نمایان به شکلی که شما ادراک دارید ازش نداره. خدا اینجاست، در عالم عدم هست. و این عالم خیال کمی تنگتر از عالم عدم هست، همین عالمی که داریم راجع به صحبت میکنیم. جای دیگه حالا میرسیم بهش
در مثنوی در دفتر دیگه میگه تنگتر آمد خیالات از عدم، زان سبب باشد خیال اسباب غم. تنگتر آمد خیالات از عدم یعنی خیالات کوچکتر از عدم هست، عدم محیط هست به عالم خیالات. باز هستی تنگتر بود از خیال، همین هستی که ما درش زندگی میکنیم. زان شود در وی قمر همچون هلال. براتون این رو کاملا شرح داده. به همین جهت هست شما وقتی مثنوی میخونید صرفا غزل نمیخونید، صرفا یک شعر نمیخونید، پشت این ابیات فلسفه‌ای هست. حالا این تنگی ها چیست که راجع به صحبت میکنه؟ وقتی میگه عالم خیالات تنگتر از عالم عدم هست، تنگتر آمد خیالات از عدم، این تنگتر یعنی محدودیت داره. تنگ اینجا معنای محدودیت میده، میگه اون عالم خیال که در حقیقت محیط هست بر عالم هستی هم خودش محدودیت داره. اون عالمی که هیچ محدودیتی نداره عدم و هیچ هست، لایتناهی هم هست، که شما هر جا بری هیچه. عالم بی صورتی است، عرض کردم هیچی نیست، هیچه، صورت نداره، نمایان نیست برای شما. اما کمی از این محدودتر میشه عالم خیالات، تنگتره، محدودیت داره و از همه اینها محدودتر عالم هستی است، چیزی که ما درش زندگی میکنیم. و دلایل این تنگی عالم هستی رو هم برای شما باز شمرده. علت تنگی است ترکیب و عدد، همین موضوعی که داره اینجا برای ما در همین داستان بیان میکنه. جان همه روز از لگدکوب خیال و از زیان و سود و از خوف زوال. علت تنگی است ترکیب و عدد. شما علت این تنگی اینه که شما خودتون رو محدود کردید در درخواست‌های نفسانی و مادیتون و درگیر ترکیب و عدد و کاسبکاری و محاسبه هستید و درگیر طمع هستید برای اینکه هرچه بیشتر جسمتون رو پروار بکنید، نه روحتون رو. و مسلماً در این دنیا میرسید به بیت 412 هم: نی صفا میماندش نی لطف و فر، نی به سوی آسمان راه سفر. میگه این اگه درگیر این موهومات بشید در جهان هستی، در جهان مادی، در حقیقت درخواست‌های نفسانیتون غرق بشید، نه صفا براتون نمونه نه لطافت. دیگه اصلا حواستون به این نیست که شما باید روحتون رو جلا بدید، باید جانتون رو صیقل بزنید. نی به سوی آسمان راه سفر، نه اصلا راه وصل به عالم بالا رو پیدا میکنید. اصلا در این آسمون برای شما بسته میشه، دیگه نردبونی نیست که برسید از این آسمان رد بشید و برسید به عالم خیال منفصل. و معتقد هست عقل آدمی به جای این که حاکم بر خواسته های آدمی باشه، برده خواسته های آدمی است. و همین دلیل هم هست وقتی کسی ورود میکنه به عالم تصوف بهش میگن مرید، نه طالب علم، نه اصلا اساسا طلبه. چرا بهش نمیگن طلبه، میگن مرید؟ مرید یعنی کسی که اراده میکند. کسی که وارد تصوف میشه، عرض کردم طلبه نیست، طالب نیست، مریده. کسی که میخواد ارادهش رو صیقل بزنه. این اراده رو باید تند و تیز و تقویت و قوی بکنه، باید برنده بکنه، باید نافذ بکندش، باید الکش بکنه. اساساً وقتی یک مرید این اراده رو تقویت میکنه تازه میفهمه چی میخواد و مهمتر از اون چی نمیخواد و چی نباید بخواد. زمانی که این اراده تقویت میشه و مرید میفهمه که چی رو میخواد و باید بخواد، یواش یواش بقیه چیزها هم جلو چشمش ظاهر میشه. به همین دلیله که مولانا مثنوی معنوی رو با داستان پادشاه و کنیزک شروع کرد که به شما نشون بده یک مرید که تازه در این مسیر قدم برمیداره اول باید نفسش رو بشناسه و در بندش بکنه. عرض کردم اونجا هم اینکه اراده باید تقویت بشه، اینکه یک به عنوان مثال عارف رو شما میبینید که البته در مراحل ابتدایی سیر و سلوک ریاضت داره میکشه، مثلا به عنوان مثال با 2 تا دونه بادوم یه هفته زنده است، این شو نیست. این برای اینه که اراده تقویت بشه، سوار هر موجی نشه. چیزی که برای عموم مردم اتفاق میفته و اتفاقا رسانه‌های امروز در عالم مدرن روش خیلی حساب میکنن. اینکه شما رو یک موج ایجاد میکنن، دقیقاً شما رو سوار بر اون موج میکنن و دقیقاً میبرن تا اونجایی که دلشون میخواد. من پست رو با یک جمله معروف از دیوید هیوم تموم میکنم. میگه reason is a slave of passions
بسیار مهمه. میگه عقل شما برده عواطف شماست. دل شما چیزی رو بخواد، عقل شما راه و چاه رو نشونش میده. بنابراین شما باید اراده رو قوی بکنید که دل شما هر چیزی رو نخواد. به همین دلیله که مولانا، میرسیم به اون غزل معروف شماره 1372. این بار من یک بارگی در عاشقی پیچیدم، این بار من یک بارگی از عافیت ببریدم، دل را ز خود برکندم با چیز دیگر زنده ام، عقل و دل و اندیشه را از بیخ و بن سوزیدم. برای همین این عقل عافیت اندیش رو کنار میذاره، چون معتقده این عقل عافیت اندیش که شما رو درگیر عدد و رقم میکنه، درگیر زندگی کاسب کارانه میکنه، اصلا کارش اینه، اصلا نمیذاره شما به منفعتت فکر نکنی و دل شما هر چیزی رو که بخواد، هر منافعی رو که بخواد، این احساسات و عواطف شما هر چیزی رو که طلب بکنن، عقل شما براش مسیر طراحی میکنه، این عقل عافیت اندیش و شما رو میرسونه بهش. و حتی اگر بد باشه، حتی اگر از دیدگاه عموم، حتی در عرف همین چیزی که دل شما میخواد چیز درستی نباشه، عقل شما براش منطق تولید میکنه. من بارها عرض کردم این موضوع رو، عقل منطق ساز هست، حتی برای کار غلط شما منطق میسازه. هر کسی میخواد زیاده خواهی بکنه براش منطق تولید میکنه. در یک شرکتی کار میکنه، میشینه، ما متاسفانه ما ایرانی‌ها این مسئله رو داریم، در یک شرکتی میریم کار میکنیم، حالا در لول های پایین تر اون شرکت مشغول به فعالیت هستیم، در اون سازمان، در اون ساختار، و همون لحظه میشینیم فکر میکنیم خب مدیر عامل اینجا اینقدر در روز درآمد داره، ضرب و تقسیم میکنیم، همون درگیر ترکیب و عدد میشیم و میرسیم به اینکه خب این آخر ما اینقدر در میاره، چرا اینقدرشو به من میده، چرا حقوق من اینقدر مثلا، و درگیر این موضوع میشیم، شروع میکنیم دست توی جیب مردم کردن، شروع میکنیم رشوه گرفتن و برای این منطق تولید میکنیم و معتقدیم که حقمونه. چرا؟ چون دلمون میخواد. اینه که میگه عقل برده عواطف هست و شما باید اراده قوی داشته باشید که دلتون هر چیزی رو نخواد، و الا خیالتون راحت، دل شما هر چیزی بخواد، عقلتون هم راه رو بهش نشون میده، هم عقلتون میره که وجدانتون رو هم قانع بکنه که نه، حق با شماست و درسته و شما حق دارین. مولانا هم میگه این مفهوم رو، البته به نحوه دیگری، میگه عقل کو مغلوب نفس و نفس شد، مشتری مات زحل شد، نحس شد. خلاصه این که این سخن را ترجمه پهناوری گفته آید در مقام دیگری. حتما تشریف ببرید راجع به عالم خیال مطالعه بفرمایید، چون پست بعدی که قرار تقدیم حضورتون بکنم بسیار در عالم خیال و عالم عدم قرار عمیق بشیم. برای اینکه از دستش ندید پست بعدی رو هم حتما کانال رو سابسکرایب بفرمایید، زنگوله کنارش رو هم بزنید، بقیه شبکه‌های اجتماعی ما رو هم دنبال بفرمایید. اگر قصد همیاری با مجموعه پرژن پویتری رو هم داشتید، اگر داخل ایران هستید لینک آیدی پی و اگر خارج از ایران هستید از لینک پیپل استفاده بفرمایید، همیاریتون رو به ما برسونید. در پست بعدی هم ببینمتون. به سلامت.